تا حالا شده به جهانی فکر کنی که پول و دلار درش نقشی نداشته باشه؟ یعنی مثل خیلی وقت پیش، مثلا قرون وسطا، که یا مثلا همه چی بر مبنای معاملات کالا به کالا بوده و تقریبا همه مثلا توی یک سطح و یک رنج داشتن زندگی می‌کردن. تو رو بهش فکر کردی؟ تو رو مثلا دوست داشتی تو هم تو اون شرایط می بودی؟ اینو واسه چی دارم میگم؟ چون 90% فعالیت‌های ما، من فکر میکنم، در طی روز جنبه اقتصادی داشته باشه و برای اینکه بتونیم ثروت بیشتری کسب کنیم داریم تلاش میکنیم و خیلی از مواقع برای خودمون زندگی نمی کنیم. مثلا من برای خودم پیش اومده که خواستم یه تفریح رو مثلا انجام بدم، یه روزی مثلا کارو ول کنم، انگار یه عذاب وجدان گرفته باشم که مثلا چرا من امروز این کارمو تموم نکردم، انگار تو یک چارچوبی رفتیم که یه کمی سخته. اینو گفتم که ببینم تو هم تا حالا بهش فکر کردی. خیلی از مواقع ذهن منو درگیر میکنه. اگر توی اون دوران زندگی میکردم حال روز من بهتر بود، یا درستش اینه، یا اینکه اگر چجوری بود بهتر بود. در هر صورت اینجا کانال راز منم، فراز هستم، خوشحال و خرسند از اینکه فرصت دارم با تو چند دقیقه رو همسفر باشم. اگر به تازگی وارد چنل شدی، خب وظیفه دارم بهت خیر مقدم و خوش آمد بگم. اگرم از رفقای قدیمی هستی که دیگه میدونی من الان چند ثانیه سکوت میکنم تا تو تمرکز کنی، بدون فوت فخر بریم تو دل ماجرا، ببینیم امروز کائنات در قامت کلام حافظ چی برامون داره. خب اگه آماده ای ببینیم و بشنویم غزل امروز رو. عشق تو نهال حیرت آمد، وصل تو کمال حیرت آمد. بس غرقه حال وصل کآخر هم بر سر حال حیرت آمد. یک دل بنما که در ره او بر چهره نه خال حیرت آمد. نه وصل بماند و نه واصل آنجا که خیال حیرت آمد. از هر طرفی که گوش کردم آواز سؤال حیرت آمد. شد منهزم از کمال عزت آن را که جلال حیرت آمد. سر تا قدم وجود حافظ در عشق نهال حیرت آمد. بریم سراغ تعبیر این غزل. حافظ عاشق شدن و ابتدای حیرت میدونه و اونو به یک نهالی داره تشبیه میکنه که وقتی وصال که انتهای راه عاشقیه و بالاترین درجه، از حیرونی رو داره تمثیل میکنه. حافظ داره به عاشق توصیه میکنه که در راه محبوب یک دلی رو پیشه کنه. عشق تو نهال حیرت آمد، وصل تو کمال حیرت آمد. میگه عشقت نهالی سرگشته است، نهالی جوونه، نهالی که ممکنه با هر بادی بلرزه و رسیدن به توه که کمال سرگردونیه و به سرانجام رسیدنه. بس غرقه حال وصل کآخر هم بر سر حال حیرت آمد. میگه چقدر زیاده غرق شدگان در دریای وصل که سرانجام کارشون به حیرت و سرگشتگی کشیده. یک دل بنما که در ره او بر چهره نه خال حیرت آمد. میگه یکی رو به من نشون بده که توی راه عشق رفته و سرگشتگی بر رخسارش نمایان نیست. یعنی هر کی که در راهش قدم گذاشته حیرون شده. توی بیت پنجمه که داره یه جوری داره به سخره میگیره. خب
و این نشون از اینه که به یک حدی از کمال رسیده، ولی باز هم در اون نقطه که هست، در اون مقام که هست، باز هم جواب خیلی از پرسش هاشو نگرفته، که میگه از هر طرفی که گوش کردم آواز سؤال حیرت آمد. میگه به هر سوی، به هر آفاقی که روی گردوندم، به صداها گوش سپردم، صدایی باز در نهایت به جز پرسش از حیرت و سرگردونی ندیدم. و داره میگه همه در این دنیا سرگردونن. و یه نگاهی بندازیم ببینیم چی برای امروز من و تو داره. اینو میگه که عشقی داری که تعجب همه رو برانگیخته، حتی خودت هم امید وصال و دور از ذهن میدونی. همیشه صحبت از عشق که شده، عشق نفر به نفر صحبت نبوده، در کنارش موقعیت، هدف، نیتی که در سر داری اونم هست. که خودت بعضی موقع حیرونی که این چه داستانیه، این چه اتفاقیه که رقم خورده. به ذهن و خلاقیت و استعداد خودت ایمان داشته باش. اضطراب و نگرانی رو میگه از خودت دور کن. خیلی هم پاپیچ خیلی از مسائل نباش، یکم ساده تر بگیریم اوضاع رو، خیلی دنبال هر چیزی نخواهیم بگردیم. میگه شاید بهتره اینو بدونی که وقتش رسیده که به جای خیال بافی به زندگی حقیقی برگردی. چقدر جالبه این با صحبتی که کردم. خیلی از مواقع ما توی رویاهامون سیر میکنیم، سناریوهایی توی ذهنمون موقع خواب میکشیم و خیلی از مواقع ذهنمون انقدر که قوه تخیل داره خودشو توی اون مقام میبینه و موقعی که صبح از خواب بیدار میشیم حیرونیم که کجا هستیم، چی کار داریم میکنیم، برای چی باید این کار رو انجام بدیم. این به خاطر اینکه هر از گاهی انقدر جایزه به ذهن خلاقمون دادیم، ذهن خلاقمون فکر میکنه اونو به دست آورده و چقدر سخت میشه توی حقیقت بخوایم تلاشمون رو مضاعف کنیم. پس صحبت از تعادل بیا کنیم با هم دیگه. بیا صحبت از این رو بکنیم که باید یک کمی متعادل باشیم. قوه تخیلمون با حقیقت زندگیمون. چقدر خوبه که با هم دیگه صحبت کنیم، چقدر خوبه که افکارمون رو به دیگران نشون بدیم. دیروز گفتم خیلی از مواقع حرف نمیزنیم راجع به اون موضوع اصلی. خیلی از مواقع در جواب سوالهای دیگران پاسخهایی رو میدیم که ساخته ذهنمونه. مغز هدف رو نمیتونیم نشونه بگیریم و این میشه اون موقعی که با یک نفر صحبت میکنی، با یک دوست یه چایی میخوری، یک قهوه میخوری، خیلی از حرفهای دلتو بهش میزنی و میبینی چه مکالمه با کیفیتی صورت گرفته. این به خاطر اینکه بی پرده باهاش داری صحبت میکنی. این به خاطر اینکه هر چی تو چنته داری میگی بدون اینکه بترسی که قضاوتت کنه. و این همون جایی که باید گفت جاودان باد سایه کسانی رو که شادی رو علتند نه شریک و غم و شریکند نه دلیل. این بود پیام امروز. مرسی که با من همراه هستی. چقدر خوبه که سیگار نکشی، الکل مصرف نکنی، موزیک خوب گوش بدی و از زندگیت لذت ببری و عاشقی کنی. پوینده باشی و پایدار.